درباره بیایید از نگاه علما درباره علم چی میگویند؟ درباره مرتبه علم، درباره برتری علم. امام بخاری رحمت الله علیه در صحیح بخاری سخن حضرت عمر ابن الخطاب امیر مومنان را نقل کردند که حضرت عمر میگفتند تفقهوا قبل ان تسودوا. شما علم آموزید پیش از آنکه سید شوید. سید قوم یعنی رئیس قبیله، امیر، صاحب وظیفه و منصب. پیش از آنکه شوید شما علم آموزید. یعنی سید گفته رئیس های یگان کارخانه ها و رئیس های امروزه هم به همین عباره یا کلمه سید داخل میشه. سید یعنی هر یک شخصی که محترم است، آبروی بلند دارد. پیش از آنکه شما سید شد علم آموزید، برای اینکه بعد سید شدن علم آموختن دشوارتر میشود. برای آنکه باید که زانوی ادب نزد اهل علم زند که هر کی این عمل را دیگر نمیتواند. بنابراین حضرت عمر از این نگاه گفتن. یا اینکه بعضی علما سخن حضرت عمر را چنین تفسیر میکنن که تفقهوا قبل ان تسودوا، علم آموزید پیش از آنکه سید شوید، یعنی سید خانواده شوید، همسر گیرید، عائله دار شوید، فرزنددار شوید. شما دیگه سید قوم هستید، سید خانواده هستید، شما دیگه مشغولی به دنیا هستید، دیگر طلب علم کردن شما مشکل می شود. بنابراین در ایام جوانی حضرت عمر گفتند که شما علم آموزید. بعد حضرت امام بخاری این سخن عمر را آوردند و علاوه کردند، گفتند که وقال ابو عبدالله و بعد ان تسودوا. ابو عبدالله گفت، یعنی امام بخاری خودشان را در نظر دارند، ابو عبدالله گفت که بعد اینکه سید شوید هم علم آموزید. لقد تفقه اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم فی کبر سنهم. چون صحابه های پیغمبر صلی الله علیه وسلم در بزرگسالی اشان فقه در دین شدند، عالمی در دین شدند. حضرت حسان ابن ثابت وقتی که اسلام قبول کرد 60 ساله بود. 60 سال علم آموخت، در سن 120 سالگی از دنیا گذشت. همین گونه حکیم ابن حزام هم در سن 60 سالگی اسلام آورد، در سن 120 سالگی از دنیا گذشت. 60 سال علم آموختن. بنابراین پیران سالها هم باید علم آموزند، چون علم آموختن بسیار ثواب عظیم دارد. حتی امام دارالهجرت امام ابو عبدالله مالک ابن انس پرسیده شدند درباره مردی که بعد 1 ساعت کشته میشد، حکم قتل گرفته است، از عمر او چیز باقی نمانده است غیر 1 ساعت. فی ای عبادت یصرفها، همین 1 ساعت خود را در کدام نوع عبادت ها صرف کند؟ دعا کند، نماز خواند، چیکار کند؟ گفتند که طلب العلم، علم آموزد. گفتند که یا ابا عبدالله انه لا یعمل به. ای ابو عبدالله، آخر این آدمی که 1 ساعت عمر دارد وقتی که علم آموزد دیگر فرصت عمل کردن به علم ندارد، یا آن علمی که آموخت به دیگرها برای تعلیم دادن دیگر فرصت ندارد، چون کشته می شود. چگونه شما امر به طلب علم میکنید؟ گفتند که طلب العلم افضل من العمل به. ثواب طلب علم بزرگتر است از ثواب عمل کردن. بنابراین امام شافعی گفتند که طلب العلم افضل من صلاة النافله. طلب علم از نماز نافله بهتر است. شما وقتی که علم می آموزید شاید از علم شما هزارها و میلیونها انسان ها استفاده برند، لیکن از نماز شما که نماز نافله است فقط شما بهره میبرید. بنابراین علم بزرگتر است. و امام احمد رحمت الله علیه گفتند که طلب العلم لا یعدلها شیء لمن صحت نیته. به طلب علم یگان عمل برابر نمی شود با اون شخصی که نیتش صحیح است. یعنی علم شرعی را با نیت خالص کدام انسانی که آموزد یگان عمل به این عمل برابر نمی شود به طلب علم. یعنی